با جناب سید حشمت الله سادات مربی فن بیان در رابطه با مطالعه و روش‌های درست آن صحبت می داشته باشیم و معلومات میگیریم. سلام، خسته نباشین، صبحتان بخیر. خیلی خوش آمدید. سلامت باشین. قبای زندگانی چاک تا کی، قبای زندگانی چاک تا کی، چوموران خوابیده در خاک تا کی. به پرواز آی و شاهینی بیاموز، میانی دانه و خاشاک تا کی. به نام خداوند یکتا و توانا عرض سلام و احترام دارم خدمت شما، خدمت همکارانتان و تمام بینندگان گرامی که کنار پرده های تلویزیونشان نشسته و بیننده برنامه ما هستند. خوشحال هستم که میمان برنامه شما هستم. بخیر و عزت باشین. ما هم خیلی خوشحال هستیم، خیلی انرژی میگیریم که عزیزایی که در بخش فن بیان زیادتر کار میکنن، در این بخش مصروف کار هستند، پر انرژی میباشن. دقیقاً. و همین انرژی سبب میشه که جذب بکنه دیگرها را در کنار خود. و بیاین از شما در رابطه با مطالعه بشنویم. یکی از ستونهای اصلی ای که ما بتانیم درست سخن بگوییم و همچنان یک فرد تاثیرگذار باشیم، شخصیت عالی داشته باشیم، مطالعه است که ما را شخصیتمان را میسازه. همین قسم که به باشگاه تمرینی میریم، روی اندام خود کار میکنیم، روی ورزش میکنیم، مطالعه هم همچو چیز است که مغز ما را میسازه و همچنان ورزش فکر ماست، اندیشه ماست که ما از این طریق میتونیم که اونا را همچنان تقویت بکنیم. در رابطه با مطالعه از شما میشنوم، از زاویه دید شما مطالعه یعنی چی؟ در آغاز ما باید یادآوری بکنم که خود مطالعه که واژه های مترادف ازی به معنای درس خواندن و کتاب خواندن است. خیلی خوب. و اگر بخوایم که یک تعریف کوتاهی داشته باشیم از مطالعه، خود مطالعه به معنای خواندن و بررسی است. هدف از خواندن تمام مواردی که در یک مثلا صفحه کتاب می باشه خواندن ماست و هدف از بررسی ما سعی میکنیم کدام نقاط مثبت داره، کدام نقاط منفی است. نقاط مثبتش ما باید جذب بکنیم و از نقاط منفیش خودداری بکنیم. و اگر یک تعریف جامع‌تر دیگه هم داشته باشیم، گفتم میتونیم که خود مطالعه عبارت از بررسی تمام موضوعاتی است که در روی یک کتاب کنار هم سلسله‌وار منظم در قرار گرفته و برای بیان یک معنی خاص بیان میکنم. یعنی در نتیجه اینمی مطالعه تمامش بر اساس اصول قواعدی که داره برای ما بیان کننده یک مطلب خاص می باشه. خیلی خوب. بیشتر کدام کتابا خوب است یک شخص مطالعه بکنه؟ اولویت کدامش قرار بده؟ در این رابطه باید یادآوری بکنم هر شخص زمانی که میخواد مطالعه بکنه از خود علایق و سلایق خاص می داشته باشه. بعضی کسان هستند که ما کتشون در ارتباط هستیم کتاب های رومان بسیار خوش داره بخونه. بعضی کسان هستند کتاب های حماسه را خوش دارن بخونن. بعضی کسان هستند که کتاب های طبابت خوش دارن بخونن. بعضی کسا که خصوصا جامعه افغانی ما اکثرشون با اشعار و دوبیتی ها و رباعی ها خوش دارن بخونن. اما بهترین کتابی که ما و هر جوانی که باید بخونه کتاب های نخست کتاب های دین خود است. معلومات دین خود افزایش بده و بعد از او چون اساس سلسله وار کتاب های دینی بسیار منظم و نظمش خوب است و میتونه که ذهن ما را برای آماده سازی در مطالعات کتاب های بعدی کمک بکنه. خیلی خوب، خیلی خوب. خودت علاقه‌مند کدام بخش هستی؟ ما خب مطالعیم در تمام بخش‌ها زیاد است. از هر بخش اگر ما براتون بگم توتی شاید مطالعه کرده باشم، اما بخشی که بیشتر سرش کار میکنم و چون که دانش خودم هم است که امان رشته طب می باشه کتابای طبی را بیشتر مطالعه میکنم. خیلی خوب، بسیار خوب، بسیار خوب. حشمت جان، چقدر تاثیرگذار از بالای زندگی ما، زندگی فردی و اجتماعی ما که چقدر تاثیر میگذاره مطالعه از شما بشنویم؟ اصل انسان، اصل موفقیت انسان یعنی کسانی که در جستجوی موفقیت هستند، کسانی که میخوان خود را از جامعه متمایز بسازند، کسانی که در جستجوی قله‌های موفقیت هستند و از قله‌های پستی گریز میکنند، اینها کسانی هستند که یک مسیر انتخاب کردند و او مسیرشان مطالعه است. چون اصل مطالعه اصلی است که همه دانشمندان امروزی اگر ما برشان نظر اندازی بکنیم کسانی هستند که موفقیت خود مدیون مطالعه میدانند. یعنی اگر کسانی که مطالعه نداشته باشند هیچگاه به اهداف خود دست نخواهد یافت. خیلی خوب، خیلی خوب. و بیشتر افراد هستند که مثلا وقت مطالعه میکنن میگه سر ما رو درد میگیره یا چشمای ما درد میکنه. مشکل در چیست؟ عادت ندارن یا این مشکل رفع میشه اگر شروع بکنن؟ در کل پرسش بسیار زیبا، عالی و ارزشمند را شما ایراد کردین. ما باید در پاسخ از بگم در کل انسان هایی که
در جهان هستن، تا گفته میتونیم 4 سبک مطالعه دارن. اول یا سبک اینها سبکی هستن که نوشتاری هستن، یعنی اینها متن‌هایی که به صورت نوشتاری هستن بهتر میتونن که ببینن این متن‌ها را و توسط این نوشتاری خودشان بنویسه، پس دوباره پاک نویس بکنه، به ذهنشان میسپاره. دوم کسانی هستن که اینها دیدنی هستن، یعنی اینها فقط معلومات خوانده میره، نه ضرورت به نوشته داره و نه ضرورت به گوش کردن داره. و اینها اشخاص هستند که باید بیشتر مطالعه بکنه و کتاب‌هایی را که به صورت نوشتاری است، یعنی بدون تکلیف از اینکه خودشان شورنوت کنه باید بخوانند. سوم ما کسانی را داریم که آنها سمیع هستند، یعنی معلومات را به صورت شنیداری آنها میشنوند، تمام معلوماتی که هستند، و برای کسا من توصیه میکنم که معلومات را شنوایی بشنوند. مثلا ما خوشبختانه در عصر کنونی بسیار کتاب‌های الکترونیکی داریم که به صورت آیدیو هستند، میتونه که عموت به یک مکان آرام خود قرار بده و آنمو گوشکی خود وصل بکنه، صدا را بشنوه. کدامش بهتر است؟ اما بهتر دیدنی است که ما میتونیم این را ببینیم، و چون ذهن ما دو خاصیت بسیار ارزنده و مهمه داره، یک خاصیت عکاس است و دو خاصیت سیف کننده یا ذخیره کننده است. زمانی که ما یک متن مطالعه میکنیم، اول یک عکس میگیره به حافظه ما میمونه و بعد از اون دوباره ای را سیف میکنه و هر وقت که ما ضرورت داشته باشیم میتونیم از استفاده بکنیم. خیلی خوب، خیلی خوب. ما هم علما هم همچنان اساتید بزرگوار همیشه که در برنامه بوده و تاکید سر از این دارن که شما مطالعه فیزیکی از کتاب فیزیکی داشته باشین که اما حس و حال بر شما میده و همچنان تصویربرداری دقیق میکنین که با صوت خودتون میتونین ریکاردر خوب هم مغز است که میتونه باشه و چند گزینه رو شما داشته میباشین که هم املایتون خوب میشه، هم انشایتون خوب میشه. اگر شما نوشتام داشته باشین و یادداشت داشته باشین خیلی خوبتر میشه و روش درست مطالعه فکر کنم همین است. در رابطه با روش‌های درست مطالعه از شما میشنم. در این پرسش شما ما باید یادآوری بکنم در کل هر شخص، هر فرد یک فطرت خاص، یک استانداردهای خاص، یک ذهنیت خاص برای مطالعه داره. مثلا شاید یک کتاب را که ما بخوایم مطالعه بکنم، شاید برداشت که من از کتاب بکنم شما شاید نداشته باشی. درست. مثلا اگر یک مثال کوچک بر شما ما بتم، یک پدر زمانی که میخواد به یک فامیل خود توصیه داشته باشه، سعی میکنیم که شاید برداشتی که مادر از سخنان پدر میکنه با برداشتی که دختر میکنه با برداشتی که پسر میکنه متفاوت باشه. همین گونه کسانی که مطالعه میکنن برداشتشون فرق میکنه و علاوه از برداشتشون سبکشون است. یعنی انسان هایی که مثلا سبک درست تعقیب نکنن و امو اصلیت خود پی نبرن، باعث از این میشه که حتی اینها ناامید شوند از مطالعه، حتی اینها گوشه نشینی بگیرن. مثلا اینها زمانی که کتاب باز میکنه یک چند صفحه مطالعه میکنه، بعد از او بسیار خسته میشه، چون که روش اشتباه رفتن، فعلا روش اصلی خود اینها پیدا نکرده و باعث از این میشه که مطالعه را کنار بگذاره و در مسیر دیگه. و اگر این اشخاص بتونه که گمشدگی خود پیدا بکنه، روش درست مطالعه را پیدا بکنه، من مطمئن هستم میتونه اینها با امو از مطالعه که میکنن واقعا کیف بکنه و معلومات علمی خود افزایش یافته و با قله‌های موفقیت و اهداف بزرگشون دست پیدا بکنه. خیلی خوب. روش‌های درست مطالعه از شما میشنویم. در پاسخ به روش‌های درست مطالعه، اگرچه روش‌های مختلف و متفاوت بسیار زیاد است که دانشمندان سر از او فوکس کرده، اما مهمترین روشی که دانشمندان کنونی روی از او فوکس کردن، خصوصا دانشگاه آکسفورد که در آمریکا از دانشمندان از او، روشی است که به نام ACE، Q و CR است که هدف از ACE اولی که میباشه عبارت از سرویس. قبل از اینکه ما وارد مبحثی از شیم که بریم در عمق مطالعه دراییم، کتاب بگیریم وسطش باز بکنیم، اول لازم است که ما فهرست از یک بازدید داشته باشیم. در بازدید از فهرست خوبی در این است که ما مطالبی که از ابتدایی در ذهن خود میسپاریم، یعنی ما آدرس هر مسیر خود دریافت میکنیم که ما در کدام مسیر روان هستیم. یک موضوع. دو موضوع عبارت از حرف Q بود که حرف Q در انگلیسی به معنی question و یا سوال است. ما باید قبل از اینکه مطالعه بکنیم سوال از خود داشته باشیم: چرا من این کتاب مطالعه میکنم؟ آیا ارزش مطالعه این کتاب داره یا نداره؟ آیا این مطالعه دست مرا گرفته به دست موفقیت میسپاره یا خیر؟ و در این قسمت باید اهداف و سوالات خود ما بتونیم به 3 کاتگوری تقسیم بکنیم. حتما سوالای تشریحی داشته باشیم که چرا، باید از خود یک فلسفه داشته باشیم چرا ما این مطالعه میکنیم، و همچنان یعنی ما هر کتاب مطالعه نمیتونیم. نه خیر. در گزینه سیوم ما باید یک ریت یا حرف سی آری اولی که عبارت از آری اول عبارت از ریت است ما باید بخوانیم. در خواندن نکته اساسی که ما باید یادداشت بکنیم این است که ما یک قلم همیشه با خود داشته باشیم با یک
ورق و یا یک کتابچه. چون قلم در زمان مطالعه مانند اسلحه در شکار است. اگر یک شخصی که میخواد بر شکار بره اسلحه نداشته باشه شکار نمیتونه و قلم اگر ما نداشته باشیم نمیتونیم که نکات اساسی را ما یادداشت بکنیم. و همچنان سوم عبارت از رسایت می باشه که رسایت عبارت از خلاصه نویسی است. یعنی زمانی که ما یک صفحه 10 صفحه مطالعه میکنیم یک خلاصه نویس داشته باشیم و در این خلاصه نویسی ما را کمک میکنه تا در مرور دوباره برای ما سهولت ایجاد بکنه. و حرف آر آخری که از ریویو می باشه که عبارت از مرور است. یعنی زمانی که شما یک کتاب میخوانین اگر بخواین که این کتاب گنجینه ذهن شما شوه لازم بر این است که شما مرور داشته باشین که البته مرورها با سلسله وار فرق میکنه که ما مرورهای ساعتوار داریم، مرورهای روزانه داریم، مرورهای هفته‌وار داریم و مرورهای ماهوار داریم و حتی بعضی کتاب‌ها را گفته میتونیم که مرورهای سالوار هم داریم. و ناگفته نباید گذاشت که اگر شخصی که مطالعه میکنه یک کتاب بعد از 24 ساعت این کتاب دوباره مطالعه نکنه 75% برداشتی که این در ذهن خود کرده او 75% برداشتش کم میشه و متبقی باقی میمونه 25%. و اگر در هفته اول دوباره ای مرور نکنه پس 10% دیگه هم کم میشه و نمو تنزل میکنه به 15% و با اون تدریج در مدت یک ماه اگر این مطالعه نکنه احتمال داره که اکثر معلومات از ذهنش فراموش شود. خیلی خوب. هاشم جان میخوایم در رابطه با یه معلومات بگیریم. بعضی دوستا و رفیقا عادت دارن با صوت بلند اونا مطالعه میکنن. اثرگذار است صوت بلند یا خفیه خوبتر است؟ در این قسمت ما باید یادآوری بکنم که یکی از گزینه هایی که شامل اینمی روش مطالعه استاندارد که قبلا من یادآوری کردم می باشه مطالعه چشمی است. هدف از مطالعه چشمی چی است؟ هدف از مطالعه چشمی است که لب ما زمانی که مطالعه میکنیم شور نخوره. تنها ما با چشم مرور بکنیم خدا از خد ابتدا الا خد انتها توسط چشم خود ما مرور بکنیم. قبلا من یادآوری کردم در صحبتم که چشم ما خاصیت عکاس داره و این خوبی است که ما عکس که در حال عکاسی هستیم فیلم برداری میکنیم ساحره. زمانی که فیلم برداری کردیم ذخیره میکنیم در اسرع وقت ما از استفاده میکنیم. اما کسانی که در زمان مطالعه از اصوات بلند کار میگیرن یعنی متن با صدای بلند بخوانش میگیره یا یکی از نقاط ضعفشون در این است که انرژی زیاد طرفش مصرف میکنه. مگم دانشمندا میگه که شما وقتی بلند صحبت میکنین فصیح صحبت باز میتونین یعنی زبانتون عادت میکنه. درست است. مطالعه واژه ها آشنا میشه. این اثرگذار است میگه. مطالعه یکی ما مطالعه کوتاه مدت داریم یک مطالعه طویل مدت داریم. مطالعات کوتاه مدت مثلا یک شخص سخنرانی می داشته در یک مکان درست است که در اون حالت ما باید تمرینایی داشته باشیم مثلا با عمو بلند صحبت بکنیم به خاطر تمرین در مکان سخنرانی. اما روش مطالعه باز متفاوت است درست. که باید ما سکوت بیشتر اختیار بکنیم و دید چشمی داشته باشیم. از نگاه زمان بندی کدام زمان بهتر است و بهترین زمان است برای مطالعه که بتونه ذهن خوب جذب بکنه در طول روز در طول 24 ساعت؟ در طول 24 ساعت اگرچه خود باز برمیگردیم به پاسخ قبلیم که فرق میکنه. مثلا ما با دوستایی که در ارتباط هستیم با اشخاصایی که در ارتباط هستیم اونا بعضشون که من ازشون پرسش می داشته باشم که شما زمان مطالعه تان بیشتر کدام زمان است؟ بعض اینها اکثرا صبح وقت ترجیح میتن و بعض اینها اکثرا بعد از ساعت 9 شب ترجیح میتن. یعنی ذهن‌های افراد فرق میکنه. اما بهترین روشی که اکثر دانشمندان موفق، اشخاص موفق، اشخاصی که به مدارج عالی دست پیدا کردن از او استفاده کردن همانا استفاده مطالعه از طرف صبح می باشه. چون زمانی که من و شمایان استراحت میکنیم یک دوره طویل المدت استراحت که شاید حداقل بین 6 الی 8 ساعت می باشه ذهن ما شما آماده می باشه و ما میتونیم که در این زمان صبح که بعد از نماز صبح می باشه البته بعد از اینکه یک فرد نماز صبح ادا میکنه و همچنان ما برشان پیشنهاد میکنم که 10 بار سینه کشی هم انجام بدن 1-2 گیلاس آب جوش بعد اگر سر مطالعه اینها بشینن مطمئن هستم که بیشترین برداشت در طول 24 ساعت خواهد کرد. مطالعه نکردن، معلومات نگرفتن در زندگی ما چه نتایج را در قبال خواهد داشت؟ هر انسان در زندگی دارای اهداف می باشه، دارای استانداردهایی می باشه، دارای امو کاتگوری بندی می باشه که من در آینده در کدام مسیر قرار بگیرم. آیا من میتونم در مدارج عالی دست پیدا بکنم؟ آیا ما میتونم که یک انسان موفق باشم و یا یک انسان بدبخت باشم؟ و کسانی که اگر حرف از موفقیت میزنن، اگر حرف از امو
پشتکار میزنن و اما تلاش برای مطالعه نمی داشته باشن، هرگز اینها به اهداف خود دست پیدا نمیکنه. چون مطالعه در زندگی مانند مرمی برای اسلحه است. اگر شما یک اسلحه را صحیح بکنین، مرمی نداشته باشه، یک وسیله بیکاره می باشه، هیچ از او استفاده صورت نمیگیره. اما اگر مرمی داشته باشه، ما میتونیم از او استفاده بکنیم. یعنی زمانی که اگر ما شما مطالعه نداشته باشیم، یک مغز پوچ است و این مطالعه است که میان، حتی گفته میتونیم که میان انسان و حیوان فرق گذاشته میتونه. اگر مثلا ما مطالعه نداشته باشیم، معلومات نداشته باشیم، در جستجوی کسب معلومات نباشیم، پس اونمو حرف قبلی می باشه که ما از یک موجودی که غیر انسان باشه فرق نمی داشته باشیم. بنابراین اگر انسان هایی که میخوان به اهداف خود دست پیدا بکنن، میخوان که به مدارج عالی دست پیدا بکنن، امو استانداردها و معیارات که در پی رسیدن به او هستند، یگانه راه رسیدنشون مطالعه هستند. خیلی خوب. فکر کنم ما هیچ مطالعه نکردیم و عادت ندارم. از کجا باید آغاز بکنم؟ چی کارهایی را باید انجام بدم؟ چگونه موضوع را انتخاب بکنم؟ کدام کتاب را بهتر است من انتخاب بکنم؟ میخوایم بشنوم. بسیار سوال زیبا کردین. در قسمت ما باید یادآوری بکنم، چون جامعه افغانی ما و شما نسبتاً از فرهنگ مطالعه دور هستیم. یک دانشمند ذکر کرده بود، من یک مقالش خواندم، اونا میگه بهترین مکانی که افرادهای موفق که در خارج هستن در او ساحه میره کتابخانه است. اما بدبختانه افغانای ما شما بیشترین مکاناتی که میرن همون سینما و یا تماشای فیلم می باشه. بنابراین کسانی که مشتاق به علاقه بسیار زیاد به مطالعه دارن، اما نمیفهمند که از کجا آغاز بکنن، چطور به مطالعه خود عادت بدن. اگر ما بعض انسانایی را در ارتباط هستیم، افراد اشخاص را که اینها یک روز مکمل، حتی گفته میتونیم در حد 15 الی 20 دقیقه مطالعه، در حد 3 الی 4 ساعت مطالعه میکنم، روز بعدی هیچ مطالعه نمی داشته باشه. پس کسانی که میخواه به مطالعه عادت بده ذهن خود، اینها همیشه از صفر شروع بکنه. هدف از صفر چیست؟ یعنی مطالعات خود تدریجی آغاز بکنه. امروز 5 دقیقه مطالعه بکو، فردا 5 دقیقه دیگه افزود برش بکو، 10 دقیقه مطالعه بکو و به همین سلسله مراتب افزایش یافته بته 5 دقیقه. و یا حتی یک دانشمندی ذکر کرده بود که انسان های موفق کسانی هستند که اگر روزانه 1 دقیقه به زمان مطالعه خود افزایش بده، به هر اهداف که در زندگی داشته باشه دست پیدا میکنه. اما موضوع اساسی اینجاست که ما کدام کتابا را باید مطالعه بکنیم. در پاسخ ما باید براتون یادآوری بکنم که هر کتاب قابل مطالعه را نداره. ما نمیتونیم که هر کتابی که در پیش روی ما آمد مطالعه بکنیم. کتاب‌هایی را همیشه مطالعه بکنیم که در مسیر اهداف ما و شما قرار داشته باشه. و از کجا آغاز بکنیم؟ کتاب‌های رمان بهترین کتاب برای عادت کردن به مطالعه است. یعنی زمانی که شما کتاب‌های رمان آغاز میکنید برای مطالعه، یک جذابیت خوب داره که شما را جذب به خود کرده میره. زمانی که مثلا یک داستانی را از یک شاه میشنوین، مثلا یادم داستان ذکر میشه، در یک قسمتش که میرسین مثلا شاه این قسمت فتح کرد، ذهن شما دوباره در جستجو است که بعد از فتح چی کار کرد. مجبور میکنه ذهن شما که دوباره امو مطالعه خود ادامه بدین و به اونمو اصل هدف پی ببرین و این میتونه که مثمر باشه. و ما بازم برای دوستا، برای جوانا ما توصیه میکنم که مطالعات خود از کتاب‌های رمان آغاز بکنن. خیلی خوب، خیلی عالی، خیلی سپاسگزار هستم از معلوماتتان در قسمت مطالعه و روش‌های. پیام شما رو داشته می باشیم؟ پیام ما برای همه هموطنان عزیزم، برای همه خصوصا نسل جوان، کسانی که افغانستان فردا در دستشان هستند، کسانی که میتونن امو افغانستان نامش میتونن بلند بکنه، میتونه پست بکنه، میتونه که برای افغانستان افتخار کسب بکنه، یک را داره دوستای عزیزم که وارد از مطالعه است. و اگر شما مطالعه نکنین و اگر شما وقت به مطالعه نگذارین، هیچگاه رشد نخواهد کرد و همان کیسه‌ای که دور افتاده است باقی خواهد ماند. تشکر از شما. خیلی سپاسگزار هستم. دانشمندان میگه اگر شب هنگام 1 صفحه هم مطالعه بکنین، فردا اثرات مثبت او را در شخصیت و در رفتار و گفتارتان مشاهده خواهید کرد. مطالعه را فراموش نکنید و سپاسگزار هستم سید حشمت الله سادات مربی فن بیان که در قسمت مطالعه و روش‌های درست آن معلومات دادین. موفق باشین. تشکر از حضورتان. سلامت از شما، وقتتون بخیر. بخیر باشین.